امشب در 24 بیشتر شدن فشار آمریکا بر تحریم‌های صنعت نفت ایران. وزارت خزانه‌داری آمریکا 35 نهاد و کشتی مرتبط با ناوگان سایه جمهوری اسلامی رو تحریم کرد. ما رو تحریم میکنن تا ما نتونیم مشکلاتمون رو حل کنیم و بعد حکومت رو و این ساختاری رو که وجود داره ساقط کنن. هشدار رئیس جمهوری ایران درباره سرنگونی جمهوری اسلامی. پزشکیان از وضع بحران اقتصادی کشور گفت و ادامه وضع موجود را ناممکن خوند. و ناآرامی سیاسی در سئول. ساعتی بعد از اعلام حکومت نظامی در کره جنوبی، پارلمان حکم به لغو آن داد. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرهزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. ساعتی پیش در ادامه افزایش فشارهای غرب بر جمهوری اسلامی، وزارت خزانه‌داری آمریکا 35 نهاد و کشتی مرتبط با آنچه به ناوگان سایه ایران معروفه را تحریم کرد. این تحریم‌ها در واکنش به حمله جمهوری اسلامی به اسرائیل و برنامه هسته‌ای تهران اعمال شده. بر اساس اعلامیه وزارت خزانه‌داری آمریکا، جمهوری اسلامی درآمدهای نفتیش رو صرف توسعه برنامه هسته‌ای، موشک‌های بالستیک، پهپادها و حمایت از گروه‌های نیابتی منطقه‌ای میکنه. همزمان با این تحریم رویترز میگه شبکه قاچاق نفت در عراق سالانه دست کم 1 میلیارد دلار برای ایران و متحدانش درآمد داره. رویترز نوشته این شبکه با ترکیب نفت کوره عراقی و ایرانی و صدور اسناد جعلی تحریم‌های نفتی علیه ایران را دور میزنه. بنا به گزارش رویترز این شبکه که از زمان نخست وزیری محمد شیع السودانی در عراق گسترش یافته، ماهانه بین 500 تا 750 هزار تن نفت کوره رو از طریق مخلوط کردن با محصولات ایرانی و با اسناد جعلی به آسیا صادر میکنه. همراه میشیم با همکارانم سمیرا قرایی از وزارت خارجه و آرش علایی از کنگره آمریکا. اول از همه سمیرا، در مورد این تحریم‌های تازه بهمون بگو. فرداد، وزارت خزانه‌داری امروز یک مجموعه تحریم تازه رو وضع کرده علیه شرکت‌ها، علیه تانکرهای نفتی که کمک می‌کنند به جمهوری اسلامی که بتونه به شکل مخفیانه، به شکل غیر قانونی نفت خودش رو به فروش برسونه. این مجموعه تانکرها ناوگان ارواح یا اونطور که تو میگفتی ناوگان سایه رو تشکیل میدن. دفعه اول هم نیست که در همین دولت بایدن شاهد این مجموعه تحریم‌ها هستیم. چند روز بعد از حمله جمهوری اسلامی به اسرائیل در اول اکتبر، دولت بایدن آمد گفت که میخواد بره سراغ این ناوگان ارواح. اینها رو میخواد نشانه بگیره تا بتونه فروش نفت جمهوری اسلامی رو کمتر بکنه. ناوگان ارواح، این مجموعه تانکرها کاری که میکنند اینه که با چراغ خاموش، یعنی به اصطلاح با GPS خاموش، روی دریا تردد میکنند، به شیوه تانکر به تانکر کنار هم قرار میگیرن، نفت جمهوری اسلامی رو جابجا میکنن، مبدأ این نفت رو پنهان میکنن، مبدأی که میدونیم جمهوری اسلامی، و بعد غالبا مدعی هستن که این نفت مالزی هست و اغلب هم این نفت رو به کمپانی‌های کوچک و مستقل چینی میفروشن، پالایشگاهایی که در اصطلاح بهشون تیپاد یا قوری گفته میشه و دولت چین نمیتونه نظارت مستقیم بر کار این پالایشگاه کوچک و مستقل غیر دولتی طبعا داشته باشه. حالا دولت بایدن این رو شروع کرده، اما بسیاری از منتقدان معتقدند که دیره و کمه. الان جمهوری اسلامی سالهاست که این ناوگان ارواح رو به راه انداخته، داره ازش استفاده میکنه، حتی به روسیه داره درسش رو میده، به ونزوئلا داره درسش رو میده و دولت ایالات متحده تازه به سراغ این ناوگان رفته. سازمان اتحاد علیه ایران هسته‌ای چند وقت پیش تنها این سازمان تونست 400 تا از این تانکرهای نفتی رو پیدا بکنه، شناسایی بکنه. نکته دیگر که باز در خور توجه اینه که هر سال به این تعداد ناوگان ارواح، به این تانکرها اضافه میشه. وقتی تانکری داره در سطح دریا تردد میکنه به شیوه قانونی با بیمه درست از سمت یک کشور، داره قانونی نفت کشورهای دیگر رو به فروش میرسونه، بعد از 18 سال این بعد از رده خارج شه و اونجاست که میتونه وارد بازار سیاه این
کارها و این تانکرها، این بازار سیاه این تانکرهای غول پیکر و کهنه بشه و به خدمت کشورهای مثل جمهوری اسلامی در بیاد و از اونجا نفت رو فرداد ببرند و بفروشند. اما در مجموع اگر که این کار ادامه پیدا بکنه، یعنی از سمت دولت ترامپ هم این گونه تحریم ها بر ناوگان ارواح ادامه پیدا بکنه، میتونه در طولانی مدت تاثیر مثبت داشته باشه. پروسه فروش نفت ایران رو میتونه پرهزینه تر بکنه، میتونه طولانی تر بکنه و از این منظر میتونه تاثیر بگذاره. میدونیم آقای ترامپ در تلاش اون کارزار فشار حداکثری رو برگردونه، پیشتر صحبت‌هایی کرده راجع به اینکه به چین فشار خواهد آورد تا نفت جمهوری اسلامی رو نخره، مثل کاری که در 4 سال اولش کرد. اما الان اتفاقاً به خاطر همین ناوگان ارواح و این شیوه‌های پیچیده و عجیب و غریب شاید کار آقای ترامپ هم سخت‌تر بشه تا حدودی، اما میتونن با همین ادامه این گونه تحریم‌ها از سمت دولت ترامپ در یک بازه زمانی طولانی مدت بتونن تأثیر بگذارن بر میزان فروش نفت ایران. آرش، به یاد داریم که این اولین مورد نیست که کشتی‌های سایه یا ارواح رو آمریکا تحریم کرد و حتی در مواردی مصادره کرد، مثل همون کشتی سوزراجان که خودت هم اتفاقا رفتی و از آبهای آزاد در موردش گزارش تهیه کردی. الان این موج جدید تحریم ها چقدر امکان این رو فراهم میکنه که سوزراجان های بیشتری رو آمریکا مصادره کنه؟ این همونجوری که شنیدید در گزارش کارآگاه سمیرا، خب یک شرکتی مثل اتحاد علیه ایران اتمی تونسته به تنهایی 400 تا از اینا رو شناسایی بکند. داستان این است که دولت بایدن از وقتی آمد وارد کار شد، دقیقاً سعی کردن به هر کاری که دولت ترامپ کرد اون 180 درجه برعکسش رو انجام بدن. اول اومدن 6 ماه اول سخنگوی کاخ سفید خانم جن ساکی بود، پشت سر هم میومد میگفت تحریم ها غیر انسانی است، ناعادلانه است، نتیجه درست نمیده، ما میخوام با ایران مذاکره کنیم. اون موقع یادتون باشه میرفتن در اروپا و نماینده امریکا رو راه نمیدادن تو جلسه. به قول بعضی اینجا تو کنگره بعد از توی سوراخ کلید آقای رابرت ملی نگاه میکرد ببینه اروپایی‌ها و جمهوری اسلامی چی میگن، بعد بیان ایشون یه چیزی بنویسه. 6 ماه، 1 سال، 2 سال سر دووندن دولت بایدن و جمهوری اسلامی تا بالاخره اونها هم متوجه شدن مثل اینکه واقعا نمیتونن دوباره چرخ رو از نو ابداع بکنن. این تحریم‌ها گذاشته شده است برای دلایلی، حتما اون دلایل اگر تا اون دلایل از بین نرود تحریم‌ها به قوت خودش باقی خواهد ماند. و بعد هم الان دیر هست، ولی با این همه نشان میدهد این نویدی است از اتفاقاتی که قرار است بیفتد به زودی. در مورد آقای ترامپ، ایشون نه فقط مسئله اصلیش این داستان فروش نفت، این بخشی که شما بهش اشاره کردید، کاملا نشون دهنده تقلب دولت عراق است. مدت هاست از زمانی که شیعه سودانی اینجا آمد و واشنگتن در سپتامبر هم دولت بایدن اینا رو بهش گوشزد کرد. نفت کوره‌ای که شما گفتید، یا یک داستان دیگری که اینها برای اینکه بعضی از نوع انواع نفت سبک است، بعضی سنگین هست، اینا متفاوت است، بعضی از اینا رو باید با یک سری موادی قاطی بکنند تا یه مقدار روانتر بشود. و عراقی‌ها به نظر میاد از این کار رو هم انجام میدن، نفت خودشون رو بخشیشون با نفت جمهوری اسلامی قاطی میکنن، به اسم نفت عراق میفروشن. رویترز میگوید بین 1 میلیارد دلار تا 3 میلیارد دلار همین پول است. همین 1 میلیارد 3 میلیارد دلار کافی است که جمهوری اسلامی گروه‌های مثل اصحاب اهل حق و نمیدونم این گروه‌های حشد و شعبی و اینا رو بخواهد پولشون رو بدهد. این پول‌ها از کجا میاد؟ پول حماس از کجا میآید؟ پول حزب الله از کجا میاد؟ از اینا میآید. اینا میبرن یه سری حزب الله میخورد، بخور میکند، یه 20-30% اونا میذارن جیبشون، یه 20-30% هم میدن به حماس و جای دیگه. حالا یک قطره ایش هم ممکن است برسد به دولت پزشکیان که بخواد به زخمه کاری بزند. در مورد آقای ترامپ، اولا تو کنگره چند لایحه جدید تصویب شده است، از جمله اون لایحه‌ای که سناتور جون ارنست تصویب کرد میرود سراغ شرکت‌های چینی. تا حالا تحریم‌ها این بود که آقا نخرید، ولی اگه اتفاقی هم یک کسی حالا میگه این تحریم این نفت ایران است، یه جریمه میداد و تموم میشه. الان این قانون جدید و آقای ترامپ که بخواد بیاد اجراش بکنه دیگه اونجوری نیست. اون شرکت، اون پالایشگاه، اون تانکر، اون بندری که به اون تانکر اجازه داده است بیاد پهلو، همه اونا تحریم خواهند شد. و بنابراین برای این کمپانی‌های دیگه هم اینها هم صرف اقتصادی واسهشون مهم است. 2 تا 4 تا خواهند کرد، خود به خود باعث خواهد شد
که تحریم ها شدیدتر بقیه خودشون اعمال بکنن و از طرف دیگه هم چیزی که من پیش بینی میکنم این است که دولت ترامپ به شدت برود سراغ عراق، به شدت فشار بیاورد، حتی شاید تحریم بکند مقامات ارشد دولت عراق رو، به خاطری که بسیاری از این مقامات میدونیم چقدر فاسدن و چقدر در جیب جمهوری اسلامی قرار دارند. ممنونم از هر دوی شما. آرش علایی خبرنگار ما در کنگره آمریکا و سمیرا قرایی از وزارت خارجه. پاتریشیا دی جنارو، استاد سابق امنیت بین‌الملل و روابط نظامی دپارتمان سیاست دانشگاه نیویورک از تامپای فلوریدا با ماست. ممنونم که دعوت ما رو پذیرفتید. چرا خانم دی جنارو در این زمان، در این هفته‌های آخر دولت بایدن چنین تحریم‌های سنگینی به نظرتون علیه این شبکه ارباح فروش نفت ایران وضع شده؟ فکر میکنم یک تلاش دم آخری، لحظه آخری باشه که دولت بایدن بتونه پارامترهایی رو به وضعیت ایران تحمیل کنه تا بتونه که عایدی نفتی اونها رو تا حدی محدود کنه و همچنین قدم‌هایی برداره که در واقع محدود کنه ادامه برنامه هسته ایران و اون تلاشایی که دارن الان انجام میدن. فکر نمی کنم که بایدن خیلی مطمئن باشه که دولت بایدن بخواد چه کار کنه، بنابراین خودش داره قدم اول رو برمیداره تا بتونه بلکه از افزایش خشونت در خاورمیانه جلوگیری کنه تا حدی و مانع از این بشه که ایران عواید لازم رو دریافت کنه که بتونه به کمک اونها پاسخ بده به تعرض بعدی اسرائیل. میدونیم که در دولت اول ترامپ سیاست بر فشار حداکثری به جمهوری اسلامی بود. این تحریم‌های جدید چقدر الان راه رو باز میکنه برای بازگشت اون تحریم‌های حداکثری برای دولت دوم ترامپ؟ خب این رو باید منتظر ماند و دید. طبیعتاً تحریم‌های جدید داره وارد معادله میشه، اما فکر میکنم که خیلی از توافق‌های تجاری یا این به اصطلاح ناوگان خاموشی که شما دربارشون صحبت میکنید تا اینجا الان مشغول بودند و خب ایران این حق رو داره که نفت رو با کشورهای دیگر مبادله کنه، به فروش بده، اگرچه کشورهایی در نیمکره غربی اون رو تبدیل کردن به یک کشور یاغی و به همین نسبت، به همین دلیل تحریمش کردن. خب ایران رفته به دنبال روابط قوی با چین، با روسیه، دارن با ونزوئلا همکاری میکنن و بنابراین مطمئن نیستم که این تحریم ها در این مقطع کنونی بتونن که اثر اقتصادی قابل توجهی داشته باشن. ایران همزمان باز داره تلاش میکنه که تلاش های شدیدتری متوجهش نباشه، داره سعی میکنه که با اروپایی ها هم گفتگو کنه، ببینه بلکه بتونه تا حدی درجه از تعامل رو با اونها حفظ کنه که میدونیم با وجود این تحریم ها همواره ادامه داشتن. ولی خب حتی اروپایی ها هم الان نگران برنامه هسته ایران هستن و بلند پروازی هاش در منطقه. به یاد داریم در دوره اول ترامپ تحریم ها شاید کم و بیش خیلی متفاوت نبود با الان، ولی اعمال اونها خیلی جدی‌تر بود. الان اگر آقای ترامپ دوباره سر کار بیاد و دستش با این تحریم‌های جدید هم بازتر باشه، اگر بخواد به جد اعمال بکنه، فکر نمی‌کنید این حدود 1.5 میلیون بشکه‌ای رو که ایران الان میفروشه میتونه بسیار کاهش بده؟ خب ترامپ رابطه خیلی خصومت‌باری داشته یا داره الان. باید بدید که میتونه به تنهایی این کارو بکنه یا اینکه اروپایی‌ها رو همراه خودش کنه. در چنین شرایطی باید ببینیم که چه درجه از همراهی خواهد بود. از سوی دیگر پرزیدنت ترامپ
اظهار نظرهای متعددی داشته و گفته در اونها که باید یک توافقی، یک سری مذاکراتی با ایران انجام بشه. اگر به گذشته ترامپ نگاه کنیم میتونیم انتظار داشته باشیم که شاید در آینده او باز دوست داشته باشه که توافقهایی که مطلوب خودش هست و که به سود او هست، به سود ایالات متحده است از نظر اقتصادی، به منصه ظهور برسن. بنابراین شاید حتی شاهد درجه از مذاکرات هم باشیم بین دو طرف. این بستگی به این خواهد داشت که از نظر ژئوپلیتیکی عربستان سعودی یا دیگر کشورهای خلیج چه حرکت‌هایی رو از خودشون نشون بدن، آیا از ایران دورتر بشن یا با ایران همراهی کنن. برای اینکه از وقتی که خشونت‌ها مثلا در دمشق و در سوریه هم شدت یافته که چیزی نبود که خب شورای همکاری خلیج مایل به دیدنش بود و در آینده هم نمیخواد ببینه، خب میخوان اینو متوقف کنن. حالا ترامپ خیلی ترجیح میده که چهره خودش رو در جامعه جهانی از نظر سیاسی در پیش چشم شرکای امنیتیش خیلی بهبود ببخشه. مسئله اقتصادی براش خیلی مهم هست، امتیازهای اقتصادی، پول بیشتری اگر سرازیر بشه به آمریکا خب از اون استقبال میکنه. بنابراین باید ببینیم که از دولت او چه خواهیم دید. چقدر واقعا محتمل میبینید که ترامپ بخواد یک مذاکره اساسی با جمهوری اسلامی بکنه؟ خب ترامپ در گذشته ما رو غافلگیر کرده، درسته؟ بنابراین خودش همواره گفته که یک مذاکره کننده زبده هست و خب خواستار خشونت بیشتر نیست و دیدیم که دولت بایدن خیلی موفق نبوده در مهار خشونت‌ها و متوقف کردن جنگ، نه در اوکراین و نه در خاورمیانه. و خب رشد و شدت یافتن خصومت‌ها بین ایران و اسرائیل بوده، متوقف نشده و هنوز ممکنه که ایران حملات انتقامی بگیره از اسرائیل و خب ترامپ مایل هست که همه اینها متوقف بشه. بنابراین ممکنه که تلاش‌هایی برای مذاکره رو به جریان بندازه. از سوی دیگر ممکنه که از ایران بخواد استفاده کنه که تا حدی نفوذ و قدرت چین و روسیه رو متوازن و متعادل کنه و خب از سوی دیگر رقابت آمریکا و چین هست. طبیعتاً آمریکا نمیخواد که چین دست باز و دست بالا رو در ایران پیدا کنه. فشارهای اقتصادی هم که کشورهای جنوبی جهان به اصطلاح دارن در ارتباط با نقش دلار و سیطره دلار در مبادلات جهانی بر آمریکا وارد میکنن، این هم یک نکته دیگری است که در این معادله باید لحاظ کرد. بنابراین ممکنه که ترامپ بخواد یک نوع جدیدی از مذاکره رو با ایران به راه بندازه تا برخی از این فشارهایی که از سوی قدرت‌های مختلف به آمریکا تحمیل میشن رو بتونه تلطیف کنه. ممنونم از شما پاتریشیا دی جنارو، استاد سابق امنیت بین‌الملل و روابط نظامی دپارتمان سیاست دانشگاه نیویورک از تمپای فلوریدا. مسعود پزشکیان، رئیس جمهوری ایران، درباره وضع بحران اقتصادی کشور و پیامدهای تحریم هشدار داده. پزشکیان از ناترازی‌های مختلف در کشور گزارش داده و گفته این وضعیت به سقوط نظام جمهوری اسلامی منجر میشه. رئیس جمهوری ایران تاکید کرده ادامه وضع موجود ناممکنه. ما گرفتاری‌های سختی الان در کشور و در حکومت باش مواجهیم. یک مشکلات داخلی ماست، یک مشکلات خارجی ماست. ما رو تحریم میکنن تا ما نتونیم مشکلاتمون رو حل کنیم و بعد حکومت رو و این ساختاری رو که وجود داره ساقط کنن. همه از ناترازی حرف میزنیم ولی میگیم به هیچی هم دست نزنید، ممکنه مشکل پیش بیاد. یعنی روز به روز ناترازی بدتر بشه. یه روزی باید این مشکل رو حل کنیم که حتما اون زمانی که افتادیم و مردیم، قبل از اینکه مشکل پیش بیاد باید فکر چاره کرد و براش راه حل پیدا کرد. در همین حال بر اساس اطلاعاتی که درباره طرح حکومت برای افزایش نرخ بنزین به ایران اینترنشنال رسیده، نهادهای امنیتی با گران کردن بنزین پیش از
22 بهمن مخالفت کردند. در این جلسه که با حضور سران سه قوه، دبیر شورای عالی امنیت ملی، فرمانده سپاه و رئیس سازمان اطلاعات سپاه برپا شده، درباره چگونگی اجرای افزایش نرخ بنزین صحبت شده و نهادهای امنیتی به دلیل امکان تبدیل راهپیمایی 22 بهمن به اعتراض سراسری پیشنهاد افزایش قیمت بنزین رو بعد از 22 بهمن مطرح کردند. مرداد قاسمفر، روزنامه‌نگار و تحلیلگر مسائل ایران از ویرجینیا، و محمد ماشنیچیان، پژوهشگر ارشد حکمرانی در دانشگاه پیتسبورگ از پنسیلوانیا با ماست. با آقای قاسمفر شروع می‌کنم. به نظرتون چرا رئیس جمهوری ایران الان داره چنین هشداری رو میده؟ واقعیت این است که باید اینجوری پرسید شاید که چرا به این زودی در واقع دولت آقای پزشکیان به این نقطه رسیده. به خاطر اینکه این همون مسیری است که تمام رؤسای جمهور گذشته به نوعی باهاش رسیدن، به این نقطه رسیدن، اما کمی کمتر. شما دیدین در دولت خاتمی، در دولت احمدی نژاد، در دولت روحانی، حتی به نظر می اومد که دولت آقای رئیسی هم داره به همین نقطه نزدیک میشه و این حاصل در واقع دوگانگی عظیمی هست که میان ساختار اجرایی کشور و ساختار برخوردار نظام جمهوری اسلامی هست. جمهوری اسلامی این دوپارگی و دوگانگی رو چون که هرگز نتونسته حل بکنه، نهایتاً آنهایی که بر صندلی اجرایی می نشینند در مقام دولت، در مقام رئیس جمهور، به سرعت وارد این مواجهه و این تصادف وحشتناک با این سد بزرگ و دیوار عظیم بتونی میشن که ساختار اصلی نظام جمهوری اسلامی است. ساختاری که بحران‌های عمیق و لایه به لایه اقتصادی، فرهنگی و اجتماعی خودش رو در تمام این 45 سال نه تنها نتونسته حل بکنه، بلکه روز به روز عمیق‌تر و روز به روز بحرانی‌تر کرده. ما الان در شرایطی هستیم که شما صحبت‌های خود آقای پزشکیان رو که نگاه می‌کنی که با صدا و سیمای جمهوری اسلامی هم 2 روز پیش انجام داد، حاوی صحبت‌های تکان دهنده بود در اینی که سعی می‌کرد دلداری بده و بگه که دولت او سعی خواهد کرد که این مسائل رو حل بکنه. اما آمارهایی که در خلال این گفتگو میداد، حتی اگر شما اونها رو به عنوان آمارهای رسمی هم نگاه بکنید، به معنای بیکفایتی عمیقی هست. ورد کلام صحبت آقای پزشکیان ناترازی هست این روزها، ناترازی هایی که او میگه ما در تمام حوزه ها از این ناترازی ها رنج میبریم. اما ناترازی در واقع اسم رمز بیکفایتی هست، ناکارآمدی هست و ناتوانی سیستم هست و یکی از دلایل اصلیش هم غرق شدن جمهوری اسلامی در دل فسادهای خودساخته خودش است که به طور نظاممند این فسادها رو هی عمیق‌تر و عمیق‌تر کرده. و بخشای دیگری هم که صحبت ایشون داشت ناظر بر همین مسئله است. مثلا وقتی که اشاره میکنه به مسائل خارجی یا وضعیت خارجی و داخلی رو مقصر این وضعیت میدونه، حالا جدای از اون عادت همیشگی مسئولان جمهوری اسلامی که به نوعی سعی میکنن با فرافکنی موقعیت بحرانی نظام رو توجیه بکنند، اما این واقعیتی است که باید پرسید این مشکلات رو چگونه ایجاد کردند. یعنی مشکلاتی که خود نظام ایجاد کرده در منطقه، ناامنی ها و بحران هایی که در واقع محصول و در واقع یک جورایی بومرنگ سیاست های خود نظام در تمام این چند دهه بوده، امروز به بار نشسته و موفق شده که کار ناممکنی رو بکنه و جامعه مثل ایران رو به چنین وضعیت فقیری سوق بده که به قول خود آقای پزشکیان در حالی که درآمد مردم 90 میلیون تومان سرشکن درآمد مردم، در واقع از این سرانه درآمد مردم 90 میلیون تومان بود در سال 90، الان به 50 میلیون تومان رسیده و حیرت آوره. آقای ماشنیچیان، در این سالهای حکمرانی جمهوری اسلامی تا اندازه زیادی سعی کردند که از سوبسید یا یارانه ها به عنوان حق و سکوت یا رشوه به شهروندان ایرانی به شکلی استفاده بکنن تا صدای اعتراض اونها چندان بلند نشه، ولی به نظر میرسه که الان اوضاع به شکلی شده که کفگیر به ته دیگ خورده و چندان منابعی وجود نداره برای ادامه این کار. درست میگم؟ درود بر شما میهمان محترم برنامه و بینندگان برنامه خوب شما. بله اینطور هست.
من اینجوری توضیح میدم که شاید اگر تا 5 سال پیش مسئله بنزین یک معادله سیاستی و اقتصادی بود، از اون موقع به بعد بنزین تبدیل شده به یک بحران روابط عمومی برای جمهوری اسلامی و اتفاقا پزشکیان اصلا نصب شده، اصلا آمده 2-3 تا وظیفه قرار داره شرح وظیفه آقای پزشکیان ایجاب میکنه که انجام بده. یکیش همین بنزین، دیگری احتمالاً رفع تحریم هاست. بنابراین کار مهمتری و دیگری آقای پزشکیان اصلا نداره برای انجام دادن. آقای رئیسی خیلی زود مشخص شد که نمیتونه قیمت بنزین رو دست بزنه. علتش هم نزدیکی ایشون، پیوستگی ایشون به بدنه نظام بود و به عنوان بدنه نظام مردم تمایزی قائل نبودن بین سیاست‌های رئیسی و سیاست‌های نظام و هر واکنشی اگر نشان میدادن به افزایش قیمت بنزین مستقیما مشروعیت نظام رو به چالش میکشید. اما اتفاقا فانکشن اصلاح طلب‌ها اصلا در جمهوری اسلامی همینه که الان آقای پزشکیان آمده و با مثل همیشه با شما و هویج که قیمت بنزین رو درست کنه. از یک طرف شما میبینید که قانون حجاب تصویب میشه، به تصویب میرسه و بدنه حکومت هم اون رو جشن میگیرن که به رغم خیزش مهسا امینی و همه اتفاقاتی که پس از اون افتاد، ما موفق شدیم که تو دهنی بزنیم به مردم ایران و این قانون رو تصویب کنیم. به موازاتش موضوع رفع فیلترینگ و اینها مطرح شده که این هم از همون 5 سال پیش گره خورده اتفاقا با افزایش قیمت بنزین. خلاصه اینکه این تهدیدها وجود داره. در مقابلش کاری که پزشکیان قرار است انجام بده اینه که یه امتیازهایی بده که حالا این قانون حجاب برای مدتی هوا بشه یا خیلی سختگیری نشه در مورد اجرا یا عقب بیفته، هرچند که کماکان این تهدید روی سر مردم ایران وجود خواهد داشت. به موازاتش بحث آزاد شدن 1-2 تا پلتفرم ممکنه اتفاق بیفته برای اینکه شاید بتونه موفق بشه که بدون خونریزی قیمت بنزین رو بالا ببره. اما من تردیدی ندارم به مجرد اینکه خر پزشکیان از پل بگذره و افزایش قیمت بنزین اگر بتونه با موفقیت اتفاق بیفته، بعد از اون جمهوری اسلامی با خیال راحت‌تری پوست مردم ایران رو بیش از پیش خواهد کند و این سیاست‌هایی رو که داره انجام میده رو ادامه خواهد داد. آقایان لطفاً با ما بمونید. میخوام یه بخشی از صحبت‌های محمد طبیبیان از اقتصاددانای شناخته شده ایران درباره شرایط بد فعلی رو پخش کنم. او از جمله کارشناسانیه که در سالهای اخیر بارها راهکارهای برون رفت از این وضعیت رو شرح داده. الان نمیتونیم این مسائل رو به سادگی حل کنیم مگر اینکه یک برنامه بسیار جامع، دقیقی برای بازسازی و ساماندهی اقتصاد ایجاد کنیم که در اون برنامه الزاما ایجاد رابطه با غرب باید باشه. ولی نمیشه. ما از اون دیگه شوروی، روسیه و چین چیز عایدمون نمیشه. اشتباه کردم میکنن. خب یک باید توش باشه. 2 خروج نهادهای حکومتی از اقتصاد باید توش باشه. خب ایجاد نظم مالی فراگیر و نظم پولی فراگیر باید توش باشه. اگر یه برنامه‌ای با این ترتیب درست کنن و با جزئیات، اون وقت میشه به تدریج این عدم تعادل‌هایی که 10 سال ادامه داشته اینا رو برطرف کرد به تدریج و با برنامه. ولی در غیر هیچ روش‌های تاکتیکی نه تو سیاست خارجی کار میکنه، نه تو بازرگانی خارجی، نه تو بازسازی اقتصاد، نه تو ساماندهی موجز اقتصادی کار نمیکنه. فقط بحران ایجاد میکنه. آقای قاسم‌فر، برای خروج از این وضعیت فعلی واقعا چقدر اهرم در دست دولت آقای پزشکیان وجود داره؟ بالاخره با چسب زخم زدن به این زخم و آن زخم تا الان پیش رفتن، اما برای برون رفت اساسی از این بحران آیا هیچ مکانیزمی، هیچ اهرمی در دست او هست؟ اهرم هایی که آقای پزشکیان احتمالاً میتونه ازش استفاده بکنه، اولیش عادی سازی رابطه با کشورهای غربی هست و خارج کردن ایران از این وضعیت تخاصمی و غیر طبیعی بودن ایران به عنوان یک کشوری که
به هر حال در اون منطقه قرنها بوده و دولتداری و ملت رو در واقع اداره کردن دولت‌های مختلف در اون کشور. اما جمهوری اسلامی این وضعیت غیر طبیعی رو بایستی از این حالت غیر طبیعی خارج بکنه. اما یا این اهرم رو دولت آقای پزشکیان دارد؟ خیر. این اهرم در حال حاضر ما می‌دونیم در انحصار هسته سخت قدرت جمهوری اسلامی هست. رهبر جمهوری اسلامی تعهدش رو همواره به غرب ستیزی و ادامه این نزاعی که بسیار پرهزینه است و از جیب ملت ایران داره میره همواره نشون داده. شما پخش کردین صحبت‌های این اقتصاددان متعددی در درون جمهوری اسلامی هستن که در سالهای اخیر به خصوص در این باره به شدت هشدار دادن. یکی از اونها مثلا آقای راخفر هست که چند سال پیش بود که مصاحبه که بود، یک سال پیش بود، یکی دو سال پیش بود، مصاحبه‌ای داشت، گفتگویی داشت در داخل ایران و اونجا صحبت میکنه و میگه که جمهوری اسلامی ساقط میشه اگر این وضعیت رو تغییر نده، به خاطر اینکه داره از جیب ملت ایران هزینه 4-5 کشور دنیا رو داره تامین میکنه و تا به حال این کار کردن. از لبنان تا یمن در واقع جمهوری اسلامی داره از جیب ملت ایران داره هزینه میکنه برای جنگ هایی که اونجا به صورت نیابتی داره اجرا میکنه. خود آقای پزشکیان هم در صحبت‌هاش صحبت میکنه از اینکه در داخل و خارج ما درگیر هستیم و میگه جنگ هایی که در اطراف ما ایجاد کردن و مسئله تحریم ها رو مطرح میکنه. این جنگ ها رو چه کسانی ایجاد کردند؟ آیا سپاه پاسداران نمیشه از عرصه سیاست و قدرت ایران خارج کرد؟ آیا سپاه پاسداران نمیشه از عرصه اقتصاد ایران خارج کرد؟ آیا امکانی این هست که نهادهای راندخوار رو از عرصه اقتصادی ایران بیرون داد و متخصصین رو جایگزینش کرد؟ اینا راه‌حل‌هایی است که به نظر میاد با توجه به 45 سال حکومتداری جمهوری اسلامی دست کم تا زمانی که علی خامنه‌ای رهبری جمهوری اسلامی رو بر عهده داره غیر ممکن باشه که ما اینها رو محقق ببینیم. ضمن اینکه ساختار نظام جمهوری اسلامی گونه‌ای نیست که به ما بگه حتی بعد از شخص علی خامنه‌ای هم احتمال داره که بشه به سادگی کشور رو به یک وضعیت نرمال برگردون تا بشه برنامه‌های اقتصادی رو اجرا کرد. آقای پزشکیان از 5 بحران عظیم در راه حکومتداری ایران و تبدیل ایران به یک کشور عادی در واقع که بشه معیشت مردم رو ایجاد کرد صحبت میکنه. درباره رشد سرمایه‌گذاری و تولید میگه، ثبات اقتصادی، ثبات غذایی، صنایع کشور و اون چیزی که به عنوان ناترازی‌ها عنوان میکنه. همه اینها به 2 امر برمیگرده. یکی خروج این نهادهای نظامی و راندخوار از عرصه تصمیم گیری و اقتصاد و دیگری عادی‌سازی با اقتصاد جهانی و اهرم‌های اقتصادی در سطح بین‌الملل و همینطور در منطقه. اینها در اختیار آقای پزشکیان نیست اساساً که ایشون بتونه با برنامه‌ریزی یا ارائه برنامه‌های خودش یا اجرای برنامه‌های خودش بتونه به این نقطه برسونه وضعیت مملکت رو. آقای ماشینشیان، آقای پزشکیان در سخنرانیش به کرات به شکل‌های مختلف حرف از این زد که خود بقای حکومت جمهوری اسلامی ممکنه در مخاطره باشه اگر وضعیت همطور ادامه پیدا بکنه. در سالهای گذشته هم دیدیم 2 جنس معمولا اعتراضات سراسری در ایران داریم، یا در اعتراض به آزادی‌های مدنی مثل موضوعاتی مثل حجاب هست، یا به موضوعات معیشتی مثل افزایش قیمت حامل‌های انرژی. چقدر فکر می‌کنید که واقعاً پاشنه آشیل جمهوری اسلامی ممکن اتفاقاً اعتراضایی از جنس اعتراضات اقتصادی باشه؟ قطعاً هست. من تردیدی ندارم که یه بخش عمده‌ای به خاطر اینکه حتی کسانی که با ارزش‌های انقلابی تفاهم دارند، یعنی مشکلی ندارند یا همسو هستند، اونها هم دارن. شما ببینید که الان در طول ماه‌های گذشته وقتی برق خونه شما هر روز قطع میشه، وقتی که یا محل کارتون به همین ترتیب، حتی اگر طرفدار حکومت هم باشید نمیتونید این رو نادیده بگیرید. به همین ترتیب وقتی معاش شما، معیشت شما هر روز سخت‌تر و بدتر میشه، این رو حتی اگر با ارزش‌های انقلابی هم همسو باشید این شما رو آزار خواهد داد و به مرور این جمهوری اسلامی موفق شده که از بسیاری از طرفدارانش دشمن بتراشه. اما مسئله اینجاست که آقای پزشکیان کاری که داره الان انجام میده این هست که داره حکومت رو و ایران رو
یکی فرض میکنه. اینکه حکومت جمهوری اسلامی به خاطر ضعف و فساد گسترده اقتصادیش زمین خواهد خورد رو وانمود میکنه که کل ایران داره میفته و میمیره و اینها. البته ناگفته نباید که همه مردم ایران دارن آسیب میبینند و اینها، اما مسئله اینجاست که الان در مورد موضوع بنزین یا موضوعات مشابه کاری که دولت داره انجام میده اینه که فشاری رو که روی نظام هست منتقل میکنه به مردم. چون ببینید هر کشوری چه غول انرژی باشه چه نباشه، وقتی بیش از 20 سال سرمایه گذاری نکنه در زیر ساخت برقش، خب طبیعیه که ناترازی برق اتفاق خواهد افتاد در اون کشور. در ایران هم مسئله همین بوده. منتها شما میبینید که مردم رو سرزنش میکنن. این مردم هستن که باید بهای این سرمایه گذاری نکردن، بهای این که تمام دلارهای نفتی خورده شده و برده شده، مردم هستن که باید بهاشو بپردازن. در مورد مسئله بنزین هم همینطوره. الان فشاری که روی دولت داره منتقل میشه با افزایش و دوباره قیمت بنزین به مردم. مسئله اما اینجاست که یه دروغ بزرگی که اینجا داره دوباره تکرار میشه این هست که الان آقای همتی این رو گفته و دیگران به همین ترتیب که یک بار برای همیشه باید این ناترازی ها رو متوقف کرد. مسئله اینجاست که این سیاست افزایش قیمت بنزین ناترازی رو متوقف نخواهد کرد. هیچ تفاوتی هم با افزایش قیمت بنزین 5 سال پیش بین اینها وجود نداره یا قبل از اون. اتفاقی است که بارها و بارها در جمهوری اسلامی افتاده و مکانیزم افزایش قیمت بنزین هم هیچ تفاوتی با مکانیزم افزایش قیمت تخم مرغ و هویج نداره. یعنی اونها هم به همین ترتیب یه قیمتی رو دولت تعیین میکنه. این قیمت خیلی اوقات زیر قیمت تمام شده است، اما در این حال دولت پافشاری میکنه تا جایی که بتونه منابعش اجازه بده ادامه بده این سیاست رو تا زمانی که دیگه نتونه قیمت بالا میره. و به همین ترتیب من یادآوری میکنم که 5 سال پیش وقتی قیمت بنزین رو افزایش دادن قیمت دلار 12000 تومان بود، شد 12000 تومان و از اونجا به بعد تا الان 7 برابر شده قیمت دلار در طول این مدت 5 سال. و امسال هم اگر دوباره، من معتقدم که افزایش قیمت بنزین سال آینده اتفاق خواهد افتاد و اینها مقدمه چی نیست برای اجرای این سیاست، اما این اتفاق دوباره تکرار خواهد شد. قیمت یا دوباره این رو هم یادآوری میکنم که در این 5 سال نرخ تورم از 40% نرخ رسمی پایینتر نیامده. این در حالی است که همین آقای همتی اون موقع رئیس کل بانک مرکزی بود میگفت که افزایش قیمت بنزین حداکثر 4% روی نرخ تورم تأثیر خواهد گذاشت. خب تأثیر اینها رو ما دیدیم. میخوام من صرفا این رو تأکید میکنم که این افزایش قیمت بنزین صرفا تکرار دوباره همون سیاستی. ممنونم از هر دوی شما. محمد ماشینچیان، پژوهشگر ارشد حکمرانی در دانشگاه پیتسبورگ از پنسیلوانیا و مرداد قاسمفر، روزنامه‌نگار و تحلیلگر مسائل ایران از ویرجینیا. پارلمان کره جنوبی حکومت نظامی اعلام شده رئیس جمهوری رو لغو کرده. پیشتر یون سوک یول رئیس جمهوری کره جنوبی در تلویزیون گفته بود برای محافظت از کشورش در مقابل نیروهای کمونیست کره شمالی این تصمیم رو گرفته. ساعتی بعد اما در پی تجمع مخالفان پارلمان کره به اتفاق آرا حکومت نظامی رو لغو کرد، هرچند که با وجود رأی پارلمان ارتش گفته حکومت نظامی رو اعمال میکنه. 친애하는 국민 여러분, بدین وسیله برای دفاع از جمهوری آزاد کره در برابر تهدید کمونیست‌های کره شمالی و همینطور نابودی حامیان بیشرمشان که آزادی و خوشبختی مردم ما را سلب کردند، وضعیت اضطراری حکومت نظامی اعلام می شود. این اقدام برای حفظ نظم، قانون اساسی و آزادی کره ضروریه. خبرنگارمون توماج تاهباز از سئول پایتخت کره جنوبی با ماست. توماج، تصور این که در کره جنوبی یکی از باثبات‌ترین کشورهای منطقه حرف از حکومت نظامی باشه برای بسیاری دشوار هست. چه شد که کار به اینجا کشید؟ درسته، همینطور فرداد. برای کسانی که البته با کره جنوبی آشنا نیستن و نمیدونن چه فراز و نشیب‌های تاریخ سیاسی این کشور داشته، حتی در طول 10 سال گذشته، یعنی از زمانی که مثلا خانم پاک گونه برکنار شد، آقای مون جه این بر سر کار اومد و حالا هم که رئیس جمهوری یون سوک یول در کار هست. در واقع من برابر پارلمان هستم، جایی که می‌بینید هنوز درها بسته است. اینجا البته درست ساعت پیش پلیس، در واقع نیروهای موسوم به حکومت نظامی که مسلح بودن به مسلح
مسلسل و غیره وارد این منطقه شدن، وارد پارلمان شدن. اجازه ورود پارلمان نیست. درگیری‌های کوچیکی هم اینجا رخ داده. من خودم شاهد برخی از درگیری‌ها بودم. گروهی زخمی شدن ولی در هر حال 150 دقیقه بعد، در حالی که البته نمایندگان پارلمان عملاً نمیتونستن وارد پارلمان بشن، خودشون رسوندن پارلمان، از جمله از حزب حاکم و حزب در واقع حزب دموکرات، یعنی حزب اپوزیسیون، و 190 نفر از نمایندگان تا جایی که میدونن در پارلمان جمع شدن. پشت سر من چراغ‌ها هنوز روشن هست و 190 نفر رأی دادن به لغو حکومت نظامی. بنابر قانون اساسی کره جنوبی، حکومت نظامی رو رئیس جمهوری میتونست اعلام کنه و پارلمان هم میتونست اون رو لغو کنه. پس قانونا در کره جنوبی در حال حاضر حکومت نظامی لغو شده. ولی همونطور که میدونید مردم هنوز اینجا هستن و احتمالاً من میتونم حرف بزنم که از ساعت‌های آینده اعتراضات برای برکناری آقای یون ساگال بیشتر هم خواهد شد، با این وضعی که اینا بعد توضیح بدم که هنوز شرایط خیلی روشن نیست دقیقاً چه اتفاقی خواهد افتاد در ساعت‌های پیش رو. به نظر میرسه که ارتش خیلی گوش شنوایی از سمت مجلس نداره و همچنان شرایط حکومت نظامی برقراره. درست میگم؟ واقعیت اینجاست که اینجایی که من هستم شرایط آرومه. ارتش در واقع یک اداره حکومت نظامی داره که آقای پاکینسو و فرمانده ارتش جنرال پاکینسو مسئول اداره اون هست. حتی برخی از مقامات دولتی هم مثل وزیر خارجه و بقیه جمع شدن و در مورد حکومت نظامی صحبت کردن، در مورد مسائلی که میشه صحبت کرد. ولی اجالتا اون چیزی که من دارم میبینم و من شنیدم اینه که نیروهای مشخصا نیروهای حکومت نظامی به دلیل اینکه قانونا از نظر مجلس در واقع از نظر پارلمان حکومت نظامی تموم شده اجازه حضور در اینجا رو ندارن. نیروهای پلیس اینجا هستن. میتونم بگم که شرایط آرومه. حتی میتونم بهتون نشون بدم که در واقع پشت سر من نیروهای پلیس هستن. برخی از معترضان سعی میکردن که در واقع جلوی ورود و خروج ماشین ها رو بگیرن اینجا و درگیری خاصی رخ نداد. سعی کردن در واقع این معترضان رو از محل خارج بکنن. این که واقعیت اینجاست که ارتش حرف شنوا خواهد داشت از پارلمان یا از میگم از آقای یون ساگال، این رو باید ببینیم در ساعت‌های آینده. آیا واقعا اساسا باید اول متوجه بشیم که آقای یون ساگال بر چه اساسی، روی چه فکری یا روی چه مشورتی با چه افرادی این به اصطلاح حکومت نظامی اسرائیل رو اعلام کرده. واکنش‌های منطقه‌ای، جهانی و بازار چطور بوده تا این لحظه؟ بازار که البته باید وایسیم تا باز بشه. واکنش‌های جهانی تا جایی که من میدونم اینه که اجالتا اکثر کشورهایی که من تو این یکی دو ساعت در واقع نگاه میکردم خیلی دقیقاً نمیدونن، مثل تقریبا همه ماها، که چه اتفاقی افتاده. یه بار دیگه بگم کره جنوبی کشوری که دستخوش تحولات سیاسی بسیار گسترده‌ای بوده. حتی بعد از دوره به اصطلاح دموکراسی و اصلاحات اساسی سیاسی در این کشور هم ما شاهد اعتراضاتی بودیم با حضور تقریبا 3 میلیون نفر 7 سال پیش، در زمان بیشتر از 8 سال پیش، در زمان ریاست جمهوری خانم پاک که برکناری ایشون انجامید از همین حزبی که الان آقای یون ساگال ازش سر کار اومده. معمولا مقامات سیاسی با فراز و نشیب‌های مقامات سیاسی خارجی آشنا با کره جنوبی، با فراز و نشیب‌های کره جنوبی آشنا هستن، ولی همچین چیزی واقعیتش اینجاست که حتی به ذهن احتمالاً نمیدونم تو رویای سیاستمدارای خارجی هم ممکن بود نیاد. به همین خاطری که من میگم واقعا باید بدونیم که اساساً آقای یون ساگال بر چه اساسی یه همچین وضعیتی رو اعلام کرده، شاید به خاطر تغییراتی که در سطح بین‌المللی داره اتفاق میفته. البته انگشت اتهام رو متوجه کره شمالی هم کرده، چه نقشی اونها بازی کردن؟ خب اساسا برای اینکه بتونه حکومت نظامی اضطراری اعلام کنه باید یک دلیل مشخصی داشته باشه. تقریبا 45 سال 50 سال پیش هم و آخرین باری که حکومت نظامی اعلام شده بود بر اساس همین در واقع نفوذ عوامل کره شمالی بود. اساسا ارتباط دادن مسائل به کره شمالی در کره جنوبی خب عجیب هم نیست، به خاطر اینکه از نظر در واقع نفوذ سیاسی و نفوذ نظامی و نفوذ امنیتی این چیز عجیبی نیست. ولی اینکه آقای یون ساگال
سایگال مسائل رو ربط داده، بیشتر احتمالاً به خاطر فضای قطبی سیاسی فعلی بین در واقع احزاب حاکم و حزب اپوزیسیون هست، حزب دموکراتیک و حزب قدرت مردم، حزب دموکراتیک حزب اپوزیسیون و قدرت مردم حزب حاکم هست. و جامعه بسیار قطبی کره جنوبی تقریبا یک ماه پیش، من کمتر از یک ماه پیش نظرسنجی‌ها نشون میداد که آقای یون سایگال حدود 19% اقبال عمومی داره. یعنی حتی در زمانی در واقع حکومت نظامی اعلام شده که از اقبال عمومی بسیار پایینی برخورداره در حال حاضر. ولی واقعیت اینجاست که تا چه حد واقعا نفوذ کره شمالی باعث شده این حکومت نظامی اعلام بشه، تا چه حد واقعا من نمیدونم تا چه حد آقای یون سایگال مثلا بلند شده و تصمیم گرفته که این کارو بکنه رو میگم باید اجازه بدیم که ببینیم تا فردا پس فردا چه خواهد شد و نتیجه واقعی حکومت نظامی چه به کجا خواهد انجامید. میگم در حال حاضر قانونا حکومت نظامی پایان یافته است به خاطر اینکه قانون اساسی به پارلمان اجازه میده این کارو بکنن. تمامی نمایندگان پارلمان که پشت سر من جمع شدن لغو کردن حکومت نظامی. ممنونم از تو ماجد تاپاس، خبرنگار ما در سئول پایتخت کره جنوبی که شاهد شرایط حکومت نظامی بی سابقه ای هست، و ممنونم از شما که بیننده برنامه 24 امشب بودید.